نیرم نشت بعد خود خزانه چشی برو دوستت نمیاد قشنگ نمیخوام آمد چی گوشه که خانم شاید شب بشینو بخوام چی ما قضا درست نکنی برادر خان درست نکنی این کثافت آشغال تو کیا سرزه هم تو همون رو واسطه همون رو بس همون رو واسطه همون رو بس همون رو بس قیافه جند اچ بیش شیم باش کاربن تباش که یه روانی مجاچه اچ بی این ساله سجادم یه نوع مشروم نرش بخیلی
نگه قیافه دیشه ولا چند تا هرو بگیرن هنوز جستم خان دست رو بشون خانم داره باز میشه محلی نیست نه چه صفت سمن میشه چه صفت جن من قیافه خود داره باز میشه چه صفت سر خیلی دیوونه عوض دیشه قیافه دیشو اوکی دیشو آقا دست نمیشون دست نمیشون دست نمیشون خواهد جا بخواه داشته مردم چه صفت سمن دیشه چه صفت جن من قیافه گرده دیشو دمو خیز کاری میکنه چه صفت مثل کارکن همه نزنی دیشو کمکو بذار ولی درست ولی چی هم بگیم ولی صافت کلفت دم کلفت مرز دیج